درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. امروز جمعه 12 دی ماه برابر با 2 ژانویه 2026 میلادی هست. وارد سال 2026 شدیم و این هم 131مین گزارش اپوزیتیه که من تقدیم حضورتون میکنم. لحظات تاریخی رو داریم سپری میکنیم. جمهوری اسلامی در لبه پرتگاه سقوطه و همه شواهد و قرائن نشون میده که سقوط جمهوری اسلامی بسیار نزدیک است ولی تلاش مردم رو میخواد. همچنان بعد مردم هول آخر رو بدن تا پرتش کنن پایین و بالاخره این کابوس جمهوری اسلامی تموم شه. بالاخره ما صاحب کشورمون بشیم، کشورمون رو بتونیم پس بگیریم و بتونیم از نو بسازیم. در طی این 46 سال گذشته جمهوری اسلامی ایران رو واقعا ویران کرده، خیلی خرابی‌های زیادی به بار آورده، اما نگران نباشین، اینها همه قابل بازیافت و قابل ساخته شدن هست. الان قرن 21 هست، تکنولوژی پیشرفت زیادی کرده و خود ایران پتانسیل زیادی رو داره. در ضمن منابع طبیعی خیلی خوبی داریم، میتونیم سریع کشورمون رو بسازیم. مهمترین بزرگترین ثروت ما هم همین مردم ایران هستن که بسیار آگاه، باهوش، از نظر تحصیلات در رتبه بالا هستن نسبت به کشورهای مختلف دنیا، در یکی از بالاترین رتبه ها هستن و آماده هستن، انگیزه هم دارن که کشورشون رو بسازن. بنابراین درب دنیا به روی ایران دو مرتبه باز خواهد شد و ما میتونیم خیلی آزادانه بدون تحریم و اینجور چیزا و بدون تمام فشارهایی که جمهوری اسلامی روی ایران بر ایران تحمیل کرده بود در تمام این 47 سال کشورمون رو بسازیم. اما این برنامه رو، یعنی این گزارش اپوزیسیون 131 رو میخوام اختصاص بدم به گزارش قیام مردم ایران که از روز 7 دی ماه شروع شد و الان ما در روز 6 هستیم. البته الان که من دارم این گزارش رو تهیه میکنم تقریبا شب هست در ایران، به وقت ایران شب هست، ساعت 12:01 ظهر واشنگتن دی سی هست و میشه ساعت 8:09 شب ایران هست. و فقط به طور گذرا، من دیگه فیلم رو آماده نذاشتم اینجا، فقط به طور گذرا بهتون بگم که کدوم شهرها ویدیو من خودم دیدم، ویدیوهایی دیدم از قم. یاسوج خیلی شدید بود، مثلا یه سری ویدیو بود که ممکن اصلا یاسوج سقوط کرد، افتاد دست مردم. خیلی ویدیوهای زیادی از نقاط مختلف یاسوج اومد. در تهران محله‌های مختلفش، در خمینی شهر، در استان کهگیلو و بایرحمد واقعا قوقا کردن که همون یاسوج و دهدشت و خرم‌آباد شهرهایی بود که ازش ویدیو اومد بیرون. فارسان، استان فارس، شیراز، اطراف شیراز، خب روزهای گذشته هم مرودشت و اینا خیلی شلوغ بود. خب متاسفانه 2 کشته داده. تا اینجا که من میدونم یک کشته در کوهدشت، یک کشته در مرودشت داشتیم. و مراسم خاکسپاری جاویدنام خداداد شیروانی در مرودشت خیلی حضور گسترده‌ای داشتن مردم و نیروهای بسیجی یا نیروهای حکومتی پا به فرار گذاشتن، نتونستن که مزاحمت ایجاد کنن در برگزاری این مراسم. تقریبا شبیه به این در کوهدشت هم اتفاق افتاد و مردم مقابله کردن با نیروهای حکومتی جمهوری اسلامی. و عرضم به خدمتتون که در زاهدان شعار مرگ بر خامنه‌ای ویدیوش من دیدم، همون طرفای نماز جمعه که برگزار میشه، خیلی هم پرتعداد معمولا برگزار میشه، اونجا شعار مرگ بر خامنه‌ای بود. و عرضم به خدمت شما که در تهران محله‌های مختلفش، از خاک سفید که اصلا قوقا شده بود امشب، خاک سفید تهران و ستارخان، جست و گریخته شعارهای شنیده شد. در عرضم به خدمتتون که کاشانی، همون منطقه غرب تهران است، اونجا هم شعارهای داده شد، سر داده شد. و عرضم به خدمتتون که در همدان خیلی از پیروز تا حالا خیلی همدانی که همون شهرهایی بود که از روزهای اول پای کار بودن و دائما در خیابان‌ها حضور داشتن
درگیری‌های زیادی هم بین مردم و نیروهای حکومتی در همدان به وجود اومد که بیشتر مردم برنده درگیری‌ها بودن تا اونجایی که من دیدم ویدیوها رو. و عرضم به خدمت شما که در عراق هم همینطور. عراق هم در این چند روز گذشته خیلی مردم حضور داشتن و میتونم بگم بسیار یکی از شهرهای بسیار ناآرام بوده و خب سابقه‌اش هم داره. در عراق ما در جنبش 1401 هم خیلی فعال بودن مردم. همدان میتونم بگم یکی از شهرهایی که بود تو 1401 هم همدان هم تجمعات و حرکت‌های توش بود، ولی امسال 1404 یعنی در این چند روز گذشته خیلی بیشتر از شاید از تهران هم بیشتر حضور داشتن مردم. و در تهران هم گفتم بیشتر الان فعلا تجمعاتی امروز برگزار شد شبانه بود، بیشتر به صورت حضور شبانه مردم بود. در فلکه صادقیه، در نارمک تهران شعار جاویدشاه 2 مرتبه سر داده شد. این شعار جاویدشاه هم جالب هست. این شعار این جاویدشاهی که مردم میگن در حقیقت کاسه کوزه اصلاح طلبها رو جمع میکنه. یعنی اینکه دارن پیام میدن به دنیا که آقا ما هیچ قسمتی از این جمهوری اسلامی رو قبول نداریم و از طرفی به خود اپوزیسیون هم یه پیام دیگه میدن که دیگه نشستی مثل جورجتاون برگزار نشه. یعنی مردم با این شعارشون و با این پهلوی برمیگرده گفتن دارن اون راه برگزاری نشست جورجتاون رو میبندن به کسانی که اون تینک تانک ها، گروه های فکری که نشستن و این ترتیب اینجور برنامه رو میدن دیگه بستن. و در ضمن بعد از اینکه مردم اومدن این خواسته خودشون رو بیان کردن دیگه ما از نرگس محمدی و بقیه گروه های کسانی که پرچمدار مثلا خیرخواهی مردم یا مثلا ضدیت با جمهوری اسلامی بودن دیگه نمیبینیم، اصلا چیزی ازشون نمیشنویم. از آقای حامد اسماعیلی ما خبری نیست. دقیقه به اصطلاح اون گروه های براندازی هم که مثلا داشتن به نظر من در جلد براندازی بودن ولی شاید نیت دیگه ای داشتن، به هر حال الان نشون دادن که خوشحال نیستن انگار از این حرکت مردم، از این که الان جمهوری اسلامی در لبه پرتگاه است. از همه مهمتر امروز یه اتفاق خیلی مهمی که افتاد این بود که ترامپ توی اون سوشال میدیای خودش یک تروتی زد و خیلی جالب بود. اینو براتون میذارم روی صحنه که ببینید. این واقعا یکی از اون لحظات ثبت در تاریخی هست. نوشته که If Iran shoots and violently kills peaceful protesters which is their custom، میگه اگه ایران منظورش حکومت ایران هست، اگه 2 مرتبه با خشونت با تظاهر کنندگان صلحجو رفتار کنه، با خشونت باشون رفتار کنه که سنتشون هست، The United States of America will come to their rescue، ایالات متحده آمریکا برای نجات اونها خواهد اومد. We are locked and loaded and ready to go، میگه ما هم حواسمون جمع رو اونجا، تفنگامون هم پره و آماده رفتن هستیم. Thank you for your attention to this matter، میگه سپاسگزارم از توجهتون به این نکته. و پرزیدنت دونالد ترامپ، رئیس جمهور آمریکا، این اولین بار هستش که رئیس جمهور آمریکا از حرکت مردم ایران داره به این شکل حمایت میکنه. در کل تاریخ روابط ایران و آمریکا اولین بار هستش که دولت آمریکا، رئیس جمهور آمریکا رسما اومده داره چنین مسئله رو بیان میکنه. و از اون طرف اسرائیل هم در دیداری هم که 2-3 روز پیش با نتانیاهو داشت در مارلاگو، اونجا هم ازش پرسیدن که اگه ایران، یعنی اگه جمهوری اسلامی 2 مرتبه بخواد برنامه اتمی را بندازه یا مثلا برنامه موشکی، گفتش که ما بلا فاصله از بین میبریم اونا رو. قبلا هم البته گفته بود. ولی مسئله این هستش که بعد از شعارهای جاویدشاه و پهلوی برمیگرده دیگه کاسه کوزه آدمایی مثل عراقچی و اینا جمع شد. دیگه اونا نمیتونن برن بگن که آقا این تقصیر خامنه‌ای، وایسین تا این خامنه‌ای بمیره بعد ما درستش میکنیم، اصلاحش میکنیم. هیچ خبری ازشون نیست. برای همین هم حسابی به تکاپو افتادن. خاتمی میاد میگه اگه جمهوری اسلامی بره ایران میره. تاج‌زاده 2 مرتبه یه جور دیگه تهدید میکنه که اگه جمهوری اسلامی به کمک دولت‌های خارجی برن ایران از بین میره، که همه اینا یه مش دروغ و هیچ ارزشی نداره. جمهوری اسلامی به کمک کشورهای خارجی در ایران سر کار اومده و تا الان هم مونده در قدرت. اگه کمک آمریکا نبود هیچ وقت خمینی موفق نمیشد که
قدرت رو به دست بگیره در ایران و اون لیستی که در اختیارش گذاشتن و شروع کرد به کشتار تمام نخبگان ایرانی، از نخبگان نظامی تا کارآفرینان و دانشمندان، همه رو از بین بردن. خیلی حساب شده این کار انجام شد. خب الان آخوندها در طی این 47 سال خیلی تلاش کردن که ایران رو از بین ببرن. سعی کردن اول هویت ایرانی رو نابود کنن، از اول دبستان شروع کردن به بچه کلاس قرآن و دینی گذاشتن، تاریخ اسلام درس دادن و تاریخ خود ایران رو تقریبا پاک کردن از کتاب‌های درسی بچه‌های ما و تلاش زیادی کردن. یعنی هر آنچه تونستن به کار بردن تا این هویت ایرانی رو از ذهن ایرانی‌ها پاک کنن، ولی خب نتونستن. خیلی تلاش کردن که 22 بهمنشون رو با نوروز جایگزین کنن، مردم ایران زیر بار نرفتن. سعی کردن مردم ایران رو مثل مردمی که در افغانستان برقه تنشون میکنن همچین بلایی سرشون میارن، نتونستن. و این هستش که آخوندها شکست خوردن از مردم ایران و الان هم به شکل عملی داره این شکست خودش رو نشون میده. و عرضم به خدمت شما که به هر حال این در قم، یکی از شهرهای دیگه که امشب ازش ویدیو ازش بیرون اومد، قم بود که امسال سال خونه سید علی سرنگونه داده شد. تهران، نازی‌آباد، صادقیه، فلکی دوم صادقیه، نارمک، شعار جاویدچا گفتم خدمتون. و این توی این شهرها خیلی از این شعارها سر داده شد. به هر حال بعد خوشبین باشیم، امیدوار باشیم، انگیزه بیشتری باید پیدا کنیم بعد از این پیامی که مخصوصا دونالد ترامپ داد. مردم ایران پیشرو هستن. این نوک پیکان سقوط جمهوری اسلامی، پیکانی که داره به طرف قلب جمهوری اسلامی میره تا جمهوری اسلامی رو نابود بکنه، نوکش این مردم ایران هستن. و از اون طرف هم قدرت‌های کشور خارجی طبق گفته خودشون حامی هستن، حمایت میکنن از این اتفاق و مردم هم میدونن چی میخوان دیگه. شاهزاده رضا پهلوی نماد ملیگرایی هست، نماد بازگشت به ارزش‌های ایرانی هست و این خواسته مردم ایران هست. مردم ایران از چپ و راست ساختگی بیرون خسته شدن، مردم دنبال ایران خودشون هستن و میخوان به ایران برگردن و ایران اون چیزی هستش که تعادل رو برقرار میکنه. اون فرهنگ ایران هم چیزی هستش که تعادل رو بین چپ و راست واقعا برقرار میکنه و امیدواریم که مردم ایران هر چه زودتر به خواستشون برسن. امیدوارم به خواستمون برسیم هر چه زودتر. بعد بیشتر تلاش کنیم، بیشتر در صحنه باشیم، بیشتر این بار روی دوش مردمی هستش که در داخل ایران هستن، بچه‌ای هستش که کف خیابون هستن. خیلی خبرهای زیادی شنیدم از اینکه دیگه مردم با خانواده‌ها میان تو خیابون. بسیار عالی است، بسیار بسیار حرکت خوبی است. به جای اینکه یک نفری بیان یا بچه‌تون بره تو خیابون بهش بگین تو نرو، خودتون هم باید همراهش برین. باید پدر مادرهامون هم بیاریم توی خیابون تا جمعیت توی خیابون بیشتر بشه. و مهمترین جا هم تهران خیابان پاستور هست. از میدان انقلاب یا شاهرضای سابق، حد فاصل میدان انقلاب تا میدان پاستور و حتی میدان هور، و از این طرف هم چهارراه ولیعصر یا چهارراه پهلوی، تقاطع انقلاب پهلوی رو میگم، چهارراه کالج معروف است، از اونجا تا خیابان سپه در امتداد خیابان پهلوی سابق یا ولیعصر فعلی، خود خیابان سپه از اون تقاطع تا میدان هور و همینطور. این منطقه باید پر بشه. این منطقه‌ای هستش که باید پر از جمعیت بشه. تهران 14-15 میلیون نفری، 200,000 نفر از فرزندان خودش احتیاج داره تا بیان این منطقه رو پر کنن. تمام شهرهای اطراف تهران، گوهردشت کرج مثلا شروع بود، ملارد تو این چند روز گذشته شروع بود. این تمام اون شهرک‌های اقماری که دور تا دور تهران هستن، از رباط کریم تا شرق تهران، جاجرود و این طرف اون طرف، اینا همه جمعیت زیادی در خود، پردیس، این شهرها جمعیت زیادی در خودشون جای دادن که الان وقتش که همه سرازیر شدن به طرف تهران و سرازیر شدنشون حتی با خودرو، حتی با ماشین که میبینید اون ترافیکی که ایجاد میکنه کمک میکنه. یعنی باید این حرکت و روز هم بعد این اتفاق بیفته. یعنی مثلا از 10 صبح بعد شروع بشه تا ما بتونیم اون منطقه، اون تخت ضحاک رو بگیریم، تصاحب بکنیم. مهم نیستش که اونجا باشه یا نباشه، مهم این هستش حتی اگه اونجا رو ترک کرده باشه و اونجا به دست مردم بیفته، به اشغال مردم در بیاد، یعنی که حکومت سقوط کرده، رسما حکومت سقوط کرده. خب
ما در بنگلادش هم دیدیم مردم رفتن به خونه رئیس جمهور نخست وزیر بنگلادش حمله کردن، رفته بود، ولی چون اون خونه تسخیر شد یعنی حکومتشون سقوط کرده بود و اون موقع نیروهای نظامی آماده هستن. گروه‌هایی در بین نیروهای نظامی تشکیل شده، فقط منتظر این هستن که این جمعیت رو ببینن تا اونها هم وارد کار بشن و این عمال جمهوری اسلامی رو دونه دونه‌شون رو دستگیر بکنن و وارد دوران گذار بشیم. به هر حال این خویشکاری از تک تک ایرانیان هستش که به میدون بیان و کار رو تموم بکنن. ما خیلی نزدیک هستیم، بعد هر چه زودتر این اتفاق بیفته و مردم ایرانیان خارج هم در خارج از ایران همه چشم‌برا هستن که این اتفاق بیفته، همه خوشحال هستن، همه مثبت هستن. من با دوستان مختلف صحبت میکنم، در ضمن شایعاتی هم مطرح شد برای اینکه خامنه‌ای فرار کرده، دیروز ایران رو ترک کرده، در حد شایعه مطرح شده این موضوع و دیدم که بعضی از دوستان واکنششون دادن، گفتن که حیف شد، کاش میمون تو ایران و همون بلایی که سر قذافی اومد سرش میمد. واقعا مهم نیست، یعنی اگه خامنه‌ای شما ریزش هم بکنین چیزی به ایران بر نمیگرده. مهم اینه که اینا گورشون رو گم کنن، از این کشور برن بیرون و ما بتونیم کشورمون رو پس بگیریم، کشورمون رو 2 مرتبه به حرکت بندازیم، بس سریع بریم بسازیم ایرانمون رو و این مهم هست. حالا به هر حال الان دنیا خیلی کوچیک شده، عصر اینترنت هست، کسی نمیتونه بره جای قایم بشه، نگران نباشین. خامنه‌ای هم به سزای اعمالش خواهد رسید و تمام کسانی که در این سالها جنایت کردن، در کنار دشمنان ایران وایسادن، همه اینها سزای اعمالشون رو خواهند دید، در همین دنیا خواهند دید. ولی ما باید به دنبال ساختن ایرانمون باشیم، به دنبال انتقام گرفتن و کینه‌جویی نباشیم. تا اونجایی که ممکنه حواسمون به ساختن ایران باشه، حواسمون به بازسازی ایران باشه و به نظر من خیلی نزدیک هستیم به این موضوع. اول از همه پله اول اینه که جمهوری اسلامی بره کنار، از قدرت کنار بره و ما بتونیم تعامل و اون تعاملی که با دنیا قبلا داشتیم، نقشی که ایران همیشه داشته رو بتونیم بهش برگردونیم و بذاریم که ایران کار خودشون انجام بده. مردم ایران کارشون انجام میدن و ایران رو میسازن 2 مرتبه. فقط بعد این شرایط نرمال برقرار بشه 2 مرتبه در ایران، تحریم‌ها برداشته بشه، تمام این فشارهایی که جمهوری اسلامی در تمام این سالها به روی مردم ایران آورده برداشته بشه و خلاصه خوشبین باشیم دیگه، خوشبین باشیم برای آزادی ایران و انگیزه بدیم به هموطنانمون، چه در داخل چه در خارج، با دلی خوش آماده باشیم برای نابودی جمهوری اسلامی. سپاسگزار از توجهتون، تا ایداری بعد، بدرود.